الو آرشین، چی شده زویا؟ این موقع شب چرا زنگ زدی؟ داداش معینم همه چی رو فهمیده. چی رو فهمیدی؟ همین که دوتایی رفته بودیم کنسرت. آخه اون از کجا فهمیدی؟ اون صنم خانم دوتامونو دیده با جنید داشتیم حرف میزدیم؟ نه شکر خدا با جنید ندیده، ولی من الان خیلی میترسم همه یه بدبختی ها ریخته روی سرم. بقیه چیزا که خیره، واقعا خیلی منو ترسوندی دختر. میدونی چیه؟ یه خواستگارم واسم اومده، همه از پسر خوششون میاد. چرا پس اینو زودتر بهم نگفتی؟ حالا میخوای چی کار کنی؟ نمیدونم، مامانم هنوز جوابی نداده، میگه وقتی استخاره کردم بعد جواب میدم. بعدش هم داداشم معین اونم یه خواستگار دیگه آورده. پس جنید چی؟ برای همین به جنید میگفتم یه کار خوب پیدا کن تا خانوادم بتونن قبولت کنن. زویا، جنید که دیگه کار پیدا کردی، بعدش هم یکم طول میکشه خوانندگیشو ول کنی. همه چیزایی که به این سختی به دست آورده رو داره ول میکنی. این کار آسونی نیست. باشه، اگه براش سخته پس بهش بگو ولم کنه. زویا، این چیزا به این آسونی که تو داری میگی نیست عزیز من. خب پس چی کار کنم؟ معلوم نیست داداشم چه فکری میکنه. از اون طرف برای داداش سنم ازم خواستگاری شده. من که خیلی میترسم. زویا، الان وقت این رسیده که در مورد جنید با خاله حرف بزنی. اگه با مامانم در مورد هر پسری حرف بزنم همون اول میگه که نه، مطمئنم. خب اسم پسره رو نگو، تو بگو فامیلای آرشینی. آره داری درست میگی، ولی آرشین مامانم قبول میکنه؟ ببین زویا، تو باید حرف بزنی. اصلا من خودم واسه جنید میام خواستگاریت. خاله رو اینطوری راضیش میکنم. بعدش چی کار کنیم؟ بعدش دیگه هرچی بشه همون میشه. اول بذار خواستگاری تموم شه. من مطمئنم که جنیدو ببینن خاله و عمو قبولش میکنن. اگه قبول نکردن چی؟ زویا، باید خودت راضیشون کنی. آخه چطوری؟ این حرف بعدنی. اول بذار بیایم خواستگاری. باشه، پس به جنید بگو بیاد خواستگاری. باهاش حرف میزنم. تو فقط خاله رو راضی کن. جنید کافیه بیاد خونتون. بقیه‌شو دیگه یه کاری میکنیم. همین الانش خواستگار اومده، برای همین نگرانم. هنوز که خاله استخاره نکردی. قبل از اینکه داداشمو این چیزی به خاله بگه خودت برو باهاش حرف بزن. باشه. خیلی خوب، فعلا برو. بعداً صحبت میکنیم. منم به کارم برسم. خدافظ. خدافظ. कि तुम ही याद हो गए